سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این مانتوی دخترانه رو آماده کردم که کلاهدار هستش و پیله دار هست و شما به راحتی میتونید این رو ببافید چون که از بافت ساده تشکیل شده. امیدوارم که از این بافت خوشتون بیاد. دوستان برای بافت این لباس، این مانتو، من از این کلاف استفاده کردم، سوپرلانا آلیز میدی که این نخها 100 گرمش 170 متره. اگر شما بخواید مارکای دیگه استفاده بکنید، اگر 100 گرمش 170 متر باشه، همین اندازه‌ای که من بهتون توضیح داد میخوام بدم در میادش. بعد این 25% پشم هستش دوستان. بعد قبل از اینکه بافت رو شروع بکنیم دوستان یک توضیحی بدم برای کسایی که بخوان برای سنای دیگه کوچکتر یا بزرگتر ببافن به چه شکل هستش. ببینید من از این نخ استفاده کردم با میل شماره 5. اگر دوستانی که کودکشون بین 3 تا 4 سال هستش از همین نخ بگیرم و طبق همین اندازه هایی که من تو ویدیو گفتم ببافن اندازه میشه. من این رو رج به رج نوشتم. ببینید رج به رج براتون نوشتم اندازه ها رو برای کسایی که میخوان سایز دیگه ببافن براشون توضیح میدم. الان شما میتونید یک برگه در بیارید، بعد البته به سانت هم گفتم ولی این رو برای کسایی میگم که میخوام برای سایزهای دیگه ببافم و من نخ دیگه ای معرفی میکنم با میل نازکتر ببافن اندازه میشه. ببینید قسمت پایین لباس پیله داره. این قسمت رو من با میل شماره 5 و نخی که براتون توضیح دادم 60 رج بافتم. پس از اینجا تا این قسمت 60 رج هستش. بعد از وقتی که پیله رو درست کردم تا برسم به حلقه آستین 20 رج هستش. 20 رج هست. بعد از اینجا تا قسمتی که تموم بشه توی ویدیو توضیح دادم به چه شکل بافته میشه، به همون صورت ببافید. آستین رو هم توی ویدیو توضیح دادم، تعداد رج ها رو به همون صورت ببافید. کلاه رو هم ببینید از این قسمتی که شروع کردم برای کلاه تا جایی که کور کردن هست، تا این قسمت که کور کردن هست که کلاه بر میگرده 50 رج هست دوستان. اینا بهتون بگم. بعد به سانت هم همه رو براتون گفتم دوستان. بعد دیگه آستین، قسمت پایین آستین، این پیله های پایین آستین دوستان 23 رج هستش. این قسمت هایی که به صورت این کمرهای باریک درست کردم و این قسمت ها دوختم، ببینید 8 تا دونه من سر انداختم و 23 رج بافتم. 4 تا از اینا احتیاج داریم. ببینید یه دونه برای آستین، دو تا هم این سمت، 4 تا احتیاج داریم. بعد دکمه ها هم ببینید 4 تا برای این قسمت، 2 تا این قسمت، 2 تا این قسمت، 4 5 6 7 8 9 10 12 تا دکمه احتیاج دارید دوستان. بعد اگر دوستانی که میخوان این رو برای سایز 6 ماه تا 1 سال ببافن، برای 6 ماه تا 1 سال ببافن، طبق این رج هایی که بهتون گفتم ببافید، اما با کلافی بگیرید که نازکتر هستش، یعنی 100 گرمش 330 متر باشه. کلافای مناسب کودک هستش و نازک هستش دوستان. یعنی برای 6 ماه تا 1 ساله بیایید با میل شماره 3.5 ببافید و کلافی که 100 گرمش 330 متر هستش. حالا کسایی که میخوان برای 1 تا 2 سال ببافن، طبق همین رج هایی که بهتون گفتم کلافی استفاده بکنید که 100 گرمش 250 متره، مثل کلافای آلیز ناکو، هیمالایا
اینا 100 گرمش 240 یا 250 متر هستش که با میل شماره 3.5 این رو هم ببافید. اگر کسایی که میخوان برای سن 7 سال تا 8 سال ببافن، بیان کلافی رو بگیرن از همین مارک، ولی این قسمتش ببینید کلافی که ضخیم‌تره همین مارک هستش، ولی اینجا به جای میدی نوشته ماکسی، اونا ضخیم‌تر هستش. اگر با تعداد رج‌هایی که من بافتم با همون میل شماره 5 ببافید، برای سن 7 تا 8 سال اندازه میشه. حالا کسایی که میخوان برای سن 5 سال تا 6 سال ببافن دوستان، کسایی که 5 سال تا 6 سال میخوان ببافن طبق همین ببافن، فقط قد دامن رو یه 4 انگشتی بیشتر بکنن ببافن، بعد قد آستین رو یکم بیشتر ببافن، دقیق اندازه میشه. بعد این قسمتی که من گفتم مثلا 20 رج بود دیگه، درسته؟ این قسمت رو یه 2-3 رج از اونی که گفتم بیشتر ببافید، دقیق برای سن 5 تا 6 سال اندازه میشه. بعد کلاهی که من بافتم دوستان، کلاهش یکم مثل حالت کلاه کاپشان داره، یعنی که یکم بزرگتر هستش. کسایی هم که دوست ندارن این کلاه انقدر مثلا گشاد باشه، میتونن این قسمتی که من زیاد کردم دیگه، این زیاد کردن ها رو این قسمت رو میگم که 8 دونه من اینجا اضافه کرده بودم دیگه، اون رو انجام ندن. دیگه چیز دیگه نمیمونه دوستان. من به سانت هم برای توی ویدیو همه رو براتون اندازه گرفتم و گفتم و در پایان و اندازه کلی رو دوباره براتون میگم. من این قسمت رو فراموش کردم تعداد رج‌ها رو بگم. ببینید از قسمتی که پیله شروع شده از اینجا، تعداد رج‌ها رو اگر بشماریم تا انتها سرشونه 63 تا رج هستش و از این قسمت اگر بشماریم تا قسمتی که یقه رو من کور کردم شروع کردم، یعنی تمام این بافت رکن رو اگر بشماریم اینجا 57 رج هستش. این رو فراموش کرده بودم گفتم بهتون بگیم. دوستان اگر از بافت این لباس خوشتون اومد، بافتید، لذت بردید، عضو کانال بشید و با لایک و کامنت از کانال من حمایت کنید. دوستان برای بافت این لباس ابتدا ما دامن لباس رو میبافیم و از پایین سر میندازیم. این قسمت ببینید 240 تا دونه باید سر بندازید، مضربی از عدد 8 هستش. بعد 2 تا سمت چپ و راستش کشباف هستش دوستان، 8 تا دونه کشباف 1 در 1 هست. بعد انتهای کارم با 8 تا دونه کشباف تموم میشه. بعد از کشبافمون 4 تا دونه از رو هست، 8 تا از زیر، بعد 8 تا از رو، 8 تا از زیر، به همین ترتیب تا برسیم به انتها که با 8 تا از زیر و 4 تا از رو و بعد کشباف. حالا این که این قسمت بعد از کشبافمون اینجا 4 تا هستش و این قسمت 4 تا، به خاطر این هستش بعد از اینکه دامن رو بافتیم میخوایم پیله درست بکنیم، این 4 تا دونه به خاطر اونه که توی پیله درست کردم براتون توضیح میدم، وگرنه مضربی از عدد 8 هستش و اینکه ساده بافی هست و این قسمت هم کشباف. پس ببینید 240 تا دونه باید سر بندازید، 8 تا دونه اول رو کشباف، 1 دونه از رو، 1 دونه از زیر ببافید. بعدش 4 تا دونه از رو، 8 تا زیر، 8 تا رو، 8 تا زیر، به همین ترتیب تا برسیم به این قسمت آخر 4 تا دونه از رو و 8 تا دونه کشباف. که حالا من این 240 تا دونه چون خیلی زیاد هستش رفت و برگشتی انجام نمیدم، یه کم براتون سر انداختم، یه رج اول رو براتون میبافم. ببینید دوستان من 48 تا دونه سر انداختم، ولی شما 240 تا دونه سر بندازید. رج اول رو به این صورت ببافید. ببینید
دونه اول رو از رو ببافید. با میل شماره 5 هم باید ببافید دوستان که این نخ ضخیم هستش. خب یک دونه از رو، یک دونه از زیر. این 8 دونه کشبافمون رو اول میبافیم. یک دونه از رو، یک دونه زیر، یک دونه رو، یک دونه زیر، یک دونه رو، یک دونه زیر. الان دونه ها رو من میشمارم: 2 4 6 8. خب پس این 8 دونه کشباف با یک دونه از رو شروع شد. خب بعد الان باید 4 تا از رو ببافیم: 1 2 3 4. بعد از این دیگه 8 تایی هستش: 8 تا از زیر، 2 3 4 5 6 7 8. حالا 8 تا از رو: 1 2 3 4 5 6 7 8. خب دوباره 8 تا از زیر: 1 2 3 4 5 6 7 8. شما به همین ترتیب باید بافتتون رو 240 تا که سر انداختید 8 تا دونه الان از زیر، 8 تا از رو، 8 تا از زیر، 8 تا از رو ادامه میدید تا برسید به این قسمت. ببینید به این قسمت که 4 تایی هستش. میاید 4 تا از رو میبافید: 1 2 3 4 و 8 تا دونه به صورت کشباف میبافید. دونه اول رو از زیر ببافید، دونه دوم رو از رو. زیر، رو، زیر، رو، زیر، رو. ببینید با یک دونه از رو تموم شد، با یک دونه از رو هم شروع کرده بودیم. حالا باید این قسمت رو به این ترتیب ببافید. دیگه ببینید الان این کشباف هستش. رو از رو میبافم، زیر رو از زیر، رو از رو، زیر از زیر، به این صورت. این رو، این زیر. این رجه پشت کار هستش. الان دونه هایی که زیر هست از زیر بافته میشه، دونه های رو از رو بافته میشه. به همین ترتیب بافته میشه. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم تو هر رج میبافیم دوستان. الان این دونه 8 تا از رو هست، از رو بافته میشه. ببینید 8 تا از زیر هست، بافته میشه تو هر رج. پس دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یه 24-25 سانت که ببافیم برای دامن لباس کافی هستش دوستان. من الان این رو به همین صورت بافتم، به صورت همین که براتون توضیح دادم. 25 سانت بافتم دوستان. ببینید 25 سانتی متر هستش. اینقدر که بافتید، من اینو بزنم کنار. این قسمت باید پیله درست بکنیم. ببینید دونه ها به این علت زیاد سر انداختیم که هم تکه های جلو هستش، هم قسمت پشت
دیگه دوخت نداره دوستان. بعد یکی این که چون میخوایم این قسمت ها پیله درست بکنیم، وقتی پیله درست میکنیم این قسمت هایی که از رو بافته شده اینجاها دیگه حذف میشه. به خاطر همین هستش که دونه ها رو زیاد سر انداختم و الان بافت پیله رو براتون توضیح میدم. الان درست کردن پیله ها رو میخوام براتون توضیح بدم. برای درست کردن پیله از یک دونه از این میلا احتیاج داریم که دو سرش آزاد باشه. همین میلای جوراب هست دوستان. خب اول این قسمت 8 دونه‌ای که بافت کش بافت داره به صورت همون بافت کش بافت ادامه میدیم. این 8 رو یک دونه از زیر، یک دونه از رو. خب این 8 رو میبافیم. خب الان رسیدیم به این قسمت. ببینید از سمتی که 4 دونه از رو هستش ابتدای کار باید شروع بکنیم پیله ها رو. این 4 دونه رو توی میل یدکی بذارید، 2 تا، 3 تا، 4 تا و این رو قسمت زیر ببرید. ببینید دوستان این قسمتی که به صورت گندمی هست برای پیله درست کردن همیشه باید به سمت خودتون باشه. یعنی این دونه های رو هستش که به سمت زیر میبریم. الان ببینید این گندمی ها به سمت خودتون هست. بعد 4 دونه از این گندمی ها رو با این 4 دونه‌ای که این زیر گذاشتید باید به این صورت ببینید میلتون رو از این دونه داخل بکنید. بعد دونه زیری و 2 تا رو یکی بکنید به این صورت. بعد این رو یک کمی بکشید و سفتش کنید. دوباره یک دونه از این دونه های سمت خودتون با یک دونه از دونه هایی که داخل میله زیر هست بگیرید. الان این 2 تا، این 3 تا و اینم 4مین دونه به این صورت. الان ببینید اولین پیلمون این قسمتش به این شکل درست شد و کلا این 4 دونه از بین رفت. خب حالا تا انتها باید به همین صورت پیله ها رو درست بکنیم. الان این 4 دونه‌ای که گندمی هست رو روی میله کمکی میگیریم. 1 2 3 4. گفتیم که این گندمی ها باید کلا به سمت خودمون باشه. خب این سری رو بعد رو نگه داریم و به این صورت بذارید. ببینید این 4 گندمی هایی که رو هستش داخل میله کمکی رو به سمت خودتون بذارید و به همین صورت حالا یک دونه از این دونه ها رو با یک دونه از دونه های زیر با هم بگیرید و کور بکنید. یک دونه از این دونه ها با دونه های زیر، 2 تا، ببینید به همین صورت، 3 تا و اینم آخری 4 تا. بعد این رو به این صورت بکشید درستش بکنید. خب حالا به 4 تای این قسمت رسیدیم. این 4 تا رو داخل میل یدکی میندازم و الان ببینید دونه های رو هستش باید زیر بذارم چون که دونه های گندمی باید به سمت خودم باشه. این رو که مثلا حواستون باشه که دونه های گندمی باید همیشه به سمت خودتون باشه دیگه اشتباه نمی کنید دوستان. حالا یک دونه از این دونه ها با دونه زیر 2 تاشو با هم میگیرم و 2 تا یکی میکنم. اینو سفتش میکنم. یک دونه از این دونه ها ببینید الان این قسمت پیله هامون به این شکل در اومده. ببینید کلا این دونه هایی که سمت رو هست 4 تا 8 دونه از بین رفت. تا انتها به همین شکل هست دوستان. حالا من 1 2 تا دیگه انجام میدم و بعد دیگه بقیهش رو ویدیو رو قطع میکنم. 2 تا 3 تا 4 تا رو میندازم روی میل. دونه های گندمی هست باید به سمت خودم باشه پس رو میمونه این سمت. یک دونه از این دونه رو میگیرم با یک دونه از دونه زیر به این صورت.
حالا این 4 تا دونه بعدی رو داخل میل یدکم میندازم. 2 تا، 3 تا، 4 تا دونه های رو هستش. باید میل رو ببرم زیر. دوباره همون کارا رو تکرار میکنیم. 2 تا، 3 تا و اینم 4. یک، 2، 3، 4 تا دونه های گندمی هستش. باید به سمت خودم باشه. یک، 2 تا، 3 تا و این هم آخری. دوستان به همین صورت تا انتها باید پیله هامون رو به این شکل درست بکنیم و بعد من دونه ها رو میشمارم، بهتون میگم که چند تا دونه مونده. حالا آخرش هم باز بهتون نشون میدم. به این قسمت که برسم دوباره براتون توضیح میدم. الان به قسمت انتهایی رسیدیم. قسمت انتهایی هم دقیقا مثل همون قسمت هاست دوستان. ببینید دوباره اینجا این 4 تا دونه رو که از زیر هست میگیرم، به این سمت خودم نگه میدارم و با این 4 تا دونه زیر یکی یکی اینا رو به همون طریق کور میکنم. دو تا، 3 تا و اینم آخرین دونه. دیگه الان به این احتیاجی نداریم. بعد الان رسیدیم به کشبافمون. کشباف رو ادامه میدیم. یک دونه از زیر هست، یک دونه از رو، یک دونه از زیر. این 8 دونه کشباف رو میبافیم. خب ببینید تا همین قسمت کشباف داره. دیگه از اینجا به بعد بافتمون میشه بافت رکن و جادکمه ها رو هم باید روش بزنیم. الان دیگه این 8 دونه به صورت بافت رکن بافته میشه تا آخر و از زیر میبافیم. دونه اول رو در میارم و 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8. این 8 دونه از زیر دیگه بافته میشه هر رج و این 8 دونه آخر. دیگه ببینید الان این قسمت دونه هامون شد 128 تا. کلا 128 دونه روی میل هستش و این قسمت ها دیگه ساده بافی هستش. اینجا باید از رو ببافیم. ببینید اینجا پشت کار هست و از رو بافته میشه. یعنی دیگه از این به بعد یک رج از رو، یک رج از زیر هستش. یه چند رجی باید به صورت ساده بافی ببافیم. فقط این قسمت ها، این 8 دونه و این 8 دونه به صورت بافت رکن هستش دوستان. الان من این قسمت ها رو از رو میبافم تا برسم به این 8 دونه که باید از زیر بافته بشه. خب الان رسیدیم به این 8 دونه آخر که به صورت بافت رکن بافته میشه. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7 و 8 و اینم 8مین دونه. حالا رج بعد دوباره رکن ها رکن بافته میشه و بقیهش ساده بافی هستش. توی این قسمت اولین جادکمه رو هم باز میکنیم دوستان. 3 تا دونه اول رو از زیر میبافم. 2 تا دونه اول رو در میارم. 2 تا دونه، ببینید 3 تا دونه الان اینجا روی میل هستش. یک دونه ژوته میزنم به این صورت و بعد دونه های بعدی رو 2 تا یکی میکنم. این 2 تا دونه رو یعنی اینجا اولین جادکممون رو باز کردیم و بعد این از زیر هست، این از زیر، اینم از زیر.
این 8 دونه. توی این رشت کلا بافتمون از زیر هستش، چون که این 8 دونه رکن هست از زیر بافته میشه و اینجا هم قسمتی هستش که باید کل دونه ها رو از زیر ببافید. پس توی این رشت کلا از زیر بافته میشه. به همین صورت رج بعد دوباره رکن ها رکن بافته میشه و ساده بافی هستش، از قسمت پشت از رو بافته میشه. یه چند رجی رو باید به این صورت ببافیم تا برسیم به حلقه آستین که الان من اینا رو میبافم و بعد بهتون میگم که چند رج و چند سانت شده و بعد حلقه آستین رو براتون توضیح میدم. قسمت ساده بافی که گفتم بافتم 20 رج من بافتم دوستان. الان سانت میزنم براتون. ببینید تقریبا 8.5 سانت شده. اینقدر که بافتیم باید دومی جا دکمه رو هم اینجا باز بکنیم. اولین جا دکمه‌مون اینجا بود. ببینید اینه اولین جا دکمه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد از 9 تا بافت رکن دومی جا دکمه رو باز میکنیم و این قسمت ها رو هم من تقسیم بندی کردم و حلقه آستین هامون رو هم باید باز بکنیم. کلا 128 تا دونه داشتیم دوستان. ببینید 35 تا دونه برای قسمت تکه های جلو در نظر گرفتم، 35 تا برای این تکه و 35 تا برای این تکه در نظر گرفتم و قسمت پشت هم 58 تا دونه میمونه. ببینید این قسمت ها که 8 تا هستش چون که روی همدیگه قرار میگیره. ببینید به این صورت هستش. بعد از اینکه تقسیم بندی کردیم من الان ببینید برای قسمت جلو برای حلقه آستین رو میخوام به این صورت 7 تا دونه کم بکنم، یعنی یک بار 3 تا دونه کم میشه، بعد یک رج در میونم دونه کم میشه، یک بار 2 تا و یک بار هم دوباره 2 تا. کلا 7 تا دونه کم میشه برای قسمت های جلو حلقه آستین. برای قسمت پشت 5 تا دونه کم میشه. ببینید به صورت 2 2 1 که الان اینا رو براتون توضیح میدم. خب الان دومین جا دکمه‌مون رو باز میکنیم، دقیقا مثل همین جا دکمه اول. دونه اول رو در میارم، 2 تا 3 تا دونه اول رو میبافم، یک ژوته میزنم و جهت دونه ها رو میتونید تغییر بدید و 2 تا یکی میکنم به این صورت. الان این دونه ها رو میبافم تا برسم به این 3 تا دونه آخر، یعنی 32 تا دونه میبافم و بعد این قسمت کور کردن داریم. خب اینا رو من میبافم از زیر، این قسمت رو میبافم. خب 32 تا دونه بافتم، رسیدم به این 3 تا دونه. این 3 تا دونه رو خب باید ما کور بکنیم. 2 تا دونه برای قسمت پشت. الان توی این رشت کلا این 5 تا دونه رو کور میکنیم دوستان که این قسمتمون درست در بیاد. خب الان یک دونه، 2 تا، 3 تا. این 3 تایی که کور کردیم برای قسمت جلو حلقه آستین هستش و 2 تا هم از این قسمت باید کور بکنیم برای قسمت پشت. 1 2. یعنی کلا ما اینجا الان 5 تا دونه کور کردیم که 3 تاش برای جلو هست و 2 تاش برای قسمت پشت، همونطوری که بهتون گفتم. ببینید به صورت 3 2 2. الان ما این 3 تا رو الان کور کردیم، این 3 تا رو، و یه دونه هم برای پشت این 2 تا رو کور کردیم الان. خب الان بافتمون رو ادامه میدیم و همون قسمت این کار رو باید انجام بدیم. قسمت دیگه منظورمه. الان من این رو میبافم از زیر تا برسم به این علامت گذاری که اینجا زدم. خب الان رسیدم به این قسمت، به این 2 تا دونه. 3 تا دونه هم از این قسمت، 5 تا دونه هم باید اینجا کم بکنیم. این علامت گذار رو دیگه در میارم، بعد شروع میکنم به این 5 تا دونه کور کردن. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. الان این قسمت جلو باید 32 تا دونه باشه. میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
12 14 16 18 19 20 22 24 25 26 27 28 29 30 31 32. خب الان من این رو میبافم ساده بافی از زیر و این دونه های رکنمون رو هم از این سمت میبافم. الان این قسمت ها برای حلقه جدا شده. ببینید یه این قسمت هست و یک دونه هم این قسمت. الان تکه تکه باید ببافیم. یک بار این قسمت رو ببافیم که جا دکمه داره، یک بار قسمت پشت رو، و الان این قسمتی که جا دکمه نداره رو میبافیم، تمومش میکنیم، بعد نخ وصل میکنیم و قسمت های دیگر رو میبافیم، تکه دیگر رو میبافیم. خب الان ما برای قسمت جلو 3 تا دونه رو کور کردیم، درسته؟ خب الان من این قسمت این 8 تا دونه رو میبافم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 تا دونه از زیر رو بافتم. بعد این قسمت از رو هست، نخم رو میندازم و اینا رو میبافم، این رو میبافم تا اینجا و بعد دوباره کور کردن رو میگم. خب ببینید ما این 3 تا دونه رو کور کردیم، الان رسیدیم به این 2 تا دونه. خب الان این رو باید کور بکنیم. این یک دونه و این هم دومین دونه. الان اینو کور کردیم، این رج رو میبافم، ببینید این رو میبافم، رج پشت کار رو هم میبافم، دوباره میرسیم به این قسمت که کور کردن داره. خب اون رج هایی که گفتم بافتم، دوباره رسیدم به ابتدای رجم. ببینید الان فقط این دوتا رو باید کور بکنیم و دیگه کور کردن برای قسمت جلو این تکه تموم میشه. خب الان دوباره یه دوتا یکی میکنم، نخم رو میندازم زیر، اینه یه دونه رو کور میکنم، یکی، بعد یک بارم این رو کور میکنم، دوتا، و بعد دوباره بافتم رو ادامه میدم. بعد از اینکه 7 دونه رو کور کردیم دوستان، باید یه چند سانتی به صورت بافت ساده بدون تغییر و این قسمت ها هم که رکن هست ببافیم و بعد برای یقه بهتون توضیح میدم که باید چه کار بکنید. خب من الان این قسمت ها رو میبافم، بعد سانت میزنم که چقدر بافتیم و یقه رو با هم شروع میکنیم. الان این قسمت ها رو من بافتم. ببینید اگر از همون ابتدا بشماریم این رکن هامون رو 1 2 3 4 5 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27 28 29 تا شده که الان سانتم میزنم از ابتدای کار تا اینجا. ببینید 19 و نیم سانته، 19 و نیم سانت شده. بعد اینجا دیگه الان باید یقه‌مون رو کور بکنیم که برای کور کردن یقه ببینید اول 10 تا دونه رو یک دفعه کور میکنیم و بعد 3 تا دونه کور میشه و بعد 2 تا دونه. خب الان شروع میکنیم برای یقه رو کور میکنیم. این قسمت ها رو از زیر کور میکنیم، اینا که بافته رکن داره. 10 تا دونه کور میکنیم. این 1 2 3 4 5 6 7. خب اینایی که از رو هست از رو کور میکنیم. 8 9 و 10. بعد بافتمون که اینجا از رو هست میبافیم.
این قسمت رو هم میبافم تا برسم به رج بعد. دوباره اونجا باید کور کردن داریم که 3 تا دونه باید کور بکنیم. اینا رو میبافم. خب توی این رج دوباره این قسمت کور کردن داریم. 3 تا دونه کور میکنیم. 1 2 و 3. خب 3 تا دونه که کور کردیم این رج رو میبافم، رج بعد رو میبافم، بعد دوباره باید 2 تا دونه کور بکنیم. خب الان دوباره رسیدیم به اینجا و این آخرین باری هستش که دونه کور میکنیم و 2 تا دونه کور میکنیم. الان توی این قسمت میخوایم سرشونمون یکم اوریب داشته باشه، بهتون توضیح میدم. خب الان این 2 تا دونه که کور کردیم بعد بافتمون از رو هست، میبافیم دونه ها رو. 5 تا دونه که رسیدیم 1 2 3 4 5. این 5 تا دونه رو نبافته روی میل میذاریم، برمیگردیم این کار رو انجام میدیم برای اینکه بافتمون اوریب بشه دوستان. بعد دونه اول رو در میارم، دیگه کور کردن نداریم، همون 2 تا دونه که کور کردیم آخرین بار کافی هستش. و بعد اینا رو میبافم. دوباره رسیدم به رج پشت کار. رج پشت کار یک بار ما 5 تا دونه روی میل گذاشته بودیم، برگشتیم. این بارم 4 تا دونه میذاریم. ببینید 1 2 3 4. این 5 تای قبل الانم 4 تا دونه میذاریم. 1 2 3 4 و بعد برمیگردیم. این کارا رو انجام میدیم برای اینکه یک کمی سرشونمون فرمش خوبتر وایسه. بعد این دونه ها رو میبافم. الان توی این قسمت دیگه کور میکنیم دوستان. 2 تا یکی میکنیم کل دونه ها. بسو. ببینید به این شکل در اومده. این سرشونمون هست. اون کارهایی که انجام دادیم باعث شد که این اوریب رو به ما بده و اینم یقمون هستش به این شکل. الان باید این قسمت دوستان این قسمت رو اینجا دونه نخ اضافه بکنیم و دقیقا مثل اون ببافیم. ابتدا ببینید این دونه هایی که اینجا هست من روی میل میندازم، چون که باید از قسمت پشت کار شروع بکنیم. کل دونه ها رو داخل میل میکنم و یه نخ باید اضافه بکنیم و این تکه رو ببافیم. خب به این صورت من نخم رو برمیدارم. چون میل من سیمی هستش دوستان دیگه نیازی نیستش که از میل یدکم استفاده بکنیم. من کلا همه رو با همین میبافم. خب اینجا یک نخ اضافه میکنم. این قسمت رو یک رج از رو میبافم چون که این قسمت ها رو بافته بودیم.
اون قسمت رو. اینجا رو یک گره میزنم. این رج رو میبافم، رج بعد رو هم میبافم تا میرسم به این قسمت. بعد کور کردن داریم. ما این قسمت ابتدا 3 تا دونه‌مون رو از قبل کور کرده بودیم، پس الان رسیدیم به 2 تا دونه. اینجا از رو کور میشه دوستان، این 1 دونه، این 2 تا دونه. بعد بافتمون رو ادامه میدیم. این قسمت رو از رو میبافم، بافت رکنم رو 8 تا دونه بافت رکن رو میبافیم، رج بعد رو هم میبافیم، دوباره یه 2 تا دونه دیگه کور میکنیم و کور کردن این قسمت هم تموم میشه و دقیقا دیگه مثل همون تکه باید ببافیم. الان این قسمت ها بافته میشه. 2 4 6 8. این 8 تا دونه از زیر بافته میشه. 2 تا 3. الان ببینید اینجا دومی جا دکممون هستش. بعد از هر 9 تا بافت رکن باید حواستون باشه توی این قسمت جا دکمه ها رو فراموش نکنید. این رج رو از زیر می بافم. رج بعد 2 تا دونه باید کور بکنیم. 1 2. دیگه این آخرین باری بود که دونه کور کردیم. دیگه از اینجا به بعد دوستان کور کردن نداریم و این قسمت رو دقیقاً بیاید مثل همین قسمتی که اینجا براتون توضیح دادم بافتم ببافید. بعد دکمه ها رو فقط فراموش نکنید. این قسمت رو بعد از هر 9 تا بافت رکن دکمه ها رو بزنید، یقه رو به همون صورت اول 10 تا دونه کور بکنید، بعد 3 تا، بعد 2 تا ادامه بدید و این قسمتی هم که برای اوری بود توضیح دادم مثل همین ببافید و بعد قسمت پشت رو با هم شروع میکنیم. الان 2 تا تکه جلو رو بافتید. ببینید من الان روی همدیگه گذاشتم به این صورت بافتیم و این قسمت جا دکمه ها رو ببینید 1 2 3 4 تا جا دکمه هستش. الان قسمت پشت رو باید شروع بکنیم. قسمت پشت رو هم ببینید از پشت کار باید نخ وصل بکنیم و ببافیم. الان من نخم رو اینجا وصل میکنم. این قسمت یه نخ وصل میکنم و دونه ها رو از رو میبافم و سمت رج بعد کم کردنامون رو انجام میدیم. ببینید این قسمت که 5 تا دونه کور کرده بودیم 3 تاش برای قسمت جلو بود، 2 تاش برای این قسمت بود. بعد گفتیم که میخوایم 5 تا دونه کور بکنیم. ببینید برای قسمت پشت باید به صورت 2 2 1. الان ما 2 تا دونه‌اش رو از قبل کور کردیم. بعد یک مرتبه باید 2 تایی کور بکنیم، یک مرتبه هم 1 دونه کور بکنیم. کلا 5 تا دونه باید کور بکنیم. الان من این رج رو از رو میبافم، سمت بعد کور کردن رو انجام میده. خب الان به این سمت که رسیدیم کور کردنمون رو انجام میدیم. 2 تا دونه باید این قسمت کور بکنیم. 1 و 2. خب 2 تا دونه کور کردم. اینا رو از زیر میبافم تا برسم به اون سمت. اون سمت هم باید 2 تا دونه کور بکنیم دوستان. خب وقتی به قسمت پشت کار رسیدید این قسمت رو از پشت کار باید کور بکنید 2 تا دونه رو.
الان کلا ببینید کور کردنمون فقط یه دونه یه ها مونده که الان من این رج رو از رو میبافم. رج بعد دونه یک دونه باید کور بکنیم سمت چپ و راست. این قسمت رو از رو میبافم. خب اینا رو همه رو از رو بافتیم. الان توی این قسمت یک دونه کور میکنیم. همین دوتا یکی میکنیم و تموم میشه. دوباره بافت زیر رو ادامه میدیم. یک دونه هم از اون سمت کور میکنیم. بعد دیگه کور کردن نداریم دوستان. بافتمون رو به صورت ساده بافی انجام میدیم. بعد کور کردن قسمت بالا رو بهتون میگم. یک دونه هم از این قسمت کور میکنیم و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. دوستان من ساده بافی ها رو انجام میدم و به قسمت بالا که رسیدیم براتون توضیح میدم. دوستان من قسمت پشت رو بافتم. ببینید تا این قسمت که بافتید از اینجا به بعد یه 8 رج بیشتر ببافید. حالا من سانتم میزنم. ببینید قسمت پشت ساده بافی بود. از این قسمت ببینید 25 سانتی متر شده. 25 سانتی متر که بافتیم الان باید این قسمت ها رو برای سرشونه هست اینجا 14 تا دونه گذاشته بودیم دیگه. این قسمت الان 48 تا دونه بعد از اینکه این قسمت ها کور کردن رو انجام دادیم 48 تا دونه داشتیم. الان 14 تا دونه باید این سمت برای سرشونه در نظر بگیریم. 14 تا دونه هم این سمت و 20 تا دونه وسط رو کور بکنیم. الان من 14 تا دونه رو کنار میذارم میبافمش. قسمت وسط رو اول کور میکنیم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. این 14 تا دونه برای سرشونه. از همینجا کور کردنمون رو انجام میدیم. دوتا یکی میکنیم. بعد 20 تا دونه برای وسط هستش. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 و اینم 20. خب این سمت هم باید 14 تا دونه باشه. حالا میشمارم 2 4 6 8 10 12 13 با این یه دونه میشه 14. خب من الان این رج رو میبافم. ببینید این رج رو میبافم. باید این رو دقیقاً
مثل همین قسمت ها که اوریب درست کردیم این کارا رو انجام بدیم. خب گفتیم که این رج رو میبافیم. رج بعد رو از قسمت پشت کار هست از رو میبافم. الان باید اون قسمتی که برای اوریب هست درست میکنیم رو این قسمت انجام بدیم دوستان. الان رسیدیم به قسمت زیر. اینا رو از زیر میبافم. 5 تا دونه آخر رو نمیبافم، یعنی دقیقا مثل همون تکه های جلو. 2 4 5. این 5 تا رو میذارم بمونه. برمیگردم این دونه ها رو از رو میبافم. رج بعد دوباره یه 4 تا دونه، اول 5 تا دونه گذاشته بودیم، 2 4 5، این سری 4 تا دونه میذاریم روی میل. 2 4. این دوتا رو من میبافم و بعد برمیگردم این قسمت رو میبافم و بعد دیگه دونه ها رو کور میکنیم دوستان. همون از زیر کور میکنیم، دوتا یکی میکنیم. دوستان من فراموش کردم بهتون بگم این قسمت هایی که رفت و برگشت انجام دادیم برای اینکه اینقدر باز نمونه میتونید یه دونه اینطوری بگیرید و بعد به این صورت کور بکنید. فضای خالی گرفته میشه. قسمت هم یه پر از این رو بگیرید. ببینید به این شکل در اومد. این نخ رو باید بچینید. بعد این قسمت رو هم براتون الان توضیح میدم. خب این قسمت تموم شد. من نخ رو چیدم. بعد الان باید این 14 تا دونه رو ببافیم دوستان. ببینید این قسمتی که کور کردن رو شروع کرده بودیم یه دونه اینطوری بگیرید که این قسمت از این شکل در بیاد. بعد یه نخ باید اضافه بکنیم. از قسمت پشتم میبافیم دوستان. نخمون رو اضافه میکنیم این قسمت. این دونه ای رو که اینجا اضافه کردیم اینجا کم کردن نداریم، فقط این دونه رو که اضافه کردیم برای اینکه منظم تر در بیاد این قسمت، اینو دوتا یکی میکنیم که دوباره همون دونه رو داشته باشیم. من اینجا یه گره میزنم به این صورت. بعد رج پشت کار رو میبافم. به این صورت. بعد این رج زیر رو هم میبافم. بعد رج بعد اون قسمتی که برای اوریب درست کردن شونه هست اون رو باید انجام بدیم دوستان. خب
الان ببینید وقتی که میخوایم که اوریب داشته باشه باید از قسمتی که برای حلقه هست استفاده کنیم دیگه. خب الان قسمت پشت کار هستیم، دونه ها رو از رو میبافم. 5 تا دونه مونده تموم بشه نمیبافم. این 5 تا دونه رو 2 4 5 این 5 تا دونه رو میذارم بمونه توی این قسمت. ببینید از قسمت پشت کار هستیم ما 2 4 5 برمیگردیم دونه ها رو میبافیم. بعد رج بعد این دفعه 4 تا دونه از این قسمت میذاریم بمونه، یعنی میشه با 5 تای قبلی 9 تا. یک دو سه 4 تا دونه میذاریم بمونه. الان باید 9 تا دونه داشته باشیم ببینید. و بعد این رج رو میبافم. رج بعد همه دونه ها رو باید دیگه 2 تا یکی بکنیم. به این صورت کل دونه ها رو 2 تا یکی میکنیم. این قسمت رو هم یه دونه میگیرم که این سوراخ از بین بره و دو تا اینجا 3 تا دونه بود کور کردیم. دوباره یک دونه از اینجا میگیرم. یک دو سه اینجا دونه اضافه نکردیم دوستان، فقط به خاطر که اون سوراخ ها از بین بره این کار رو انجام دادم. این نخ رو میچینم. خب الان بافتمون ببینید به این شکل در اومده. این سرشونه ها هست که بعدا روی همدیگه باید بذاریم و از پشت بدوزیم. اینم این قسمت. بعد دیگه از این قسمت ها دونه گرفته میشه و کلاه لباس رو باید ببافیم و آستین ها رو که براتون توضیح میدم دوستان وقتی که کارتون تموم شد باید سرشونه ها رو به همدیگه وصل بکنید. اگر کور کردید که با سوزن از اون سمت اون رو بدوزید، ولی من کور کرده بودم بعد اون رو شکافتم، بعد با استفاده از قلاب اون رو کور کردم به این صورت و این قسمت رو هم به همین صورت شکافتم. شما هم اگه دوست داشته باشید میتونید با قلاب برای که کارتون تمیزتر در بیاد از قلاب استفاده بکنید. ببینید از همون نخی که اضافه گذاشته بودیم میتونید استفاده بکنید و به این صورت کور بکنید. ببینید اینا رو روی هم دیگه قرار بدید از قسمت پشت کار به این صورت روی هم قرار بدید و با یکی از این نخهایی که در انتها هست ببینید یک دونه از این دونه ها رو بگیرید، با یک دونه از این دونه زیر رو بگیرید و 2 تا یکی بکنید. این نخ رو سفت بکنید. بعد دوباره به همین صورت یک دونه از این دونه رو بگیرید، یک دونه از دونه میل زیری رو و 3 تاش رو با هم یکی بکنید. خیلی هم سفت نکنید که بافتتون این قسمت جمع وای نسته. به همین صورت یک دونه از این دونه ها رو بگیرید، یک دونه از دونه میل زیری رو و 3 تا رو با هم یکی بکنید.
با قلاب که کور بکنید باعث میشه که بافتتون تمیزتر در بیاد. حالا اگرم کور کردید میتونید با سوزن تمیز بدوزید. ببینید به این صورت در میاد. قبل از اینکه بافت کلاه رو شروع بکنیم، من الان نمونه کاملش رو که در انتها بافتم الان فیلم گرفتم دارم براتون توضیح میدم. ببینید کلاه در انتها به این شکل در میاد. من از 2 رنگ استفاده کردم دیگه. ببینید این قسمت رو از این کانوا استفاده کردم، ولی خب به دلخواه هسته، شما میتونید از خود کانوای اصلی هم استفاده بکنید. کلاهی که بافتم دوستان یه کلاهیه که مثل کلاه کاپشانا یکم بزرگتر از سایز هستش، ولی اگر شما دوست نداشته باشید که مثلا گشاد باشه، میتونید این قسمت پشت رو که من اینجا تقسیم بندی کردم، حالا تو ویدیو میبینید، و دونه اضافه کردم، شما دیگه دونه اضافه نکنید. یعنی همین قسمت اول که دونه ها رو اضافه کردم کافی هستش، همینطور ببافید دیگه، بقیهش ادامش همونه، هیچ تغییری نمیکنه. فقط دیگه این قسمت رو نمیخواد دونه اضافه بکنید اگه دوست نداشته باشید کلاهتون به این شکل مثلا گشاد در بیادش. ولی اگر برای بچه‌ای که مثلا 5 سالش هست 6 سالش هست، این کلاه هم اندازه هستش دیگه، نیازی نیستش که دونه ها رو تغییر بدید دوستان. حالا در انتهای ویدیو براتون توضیح میدم که باید چطور ببافید برای سایزهای دیگه. الان بافت کلاه رو با هم شروع میکنیم. بعد از اینکه سرشونه ها رو به هم وصل کردیم، باید از این قسمت دونه بگیریم و کلاه لباس رو شروع بکنیم. از این قسمتی که بافت رکن داره دونه نگیرید دوستان. از انتهاش، یعنی وقتی که بافت رکنتون تموم شده، از همینجا شروع بکنید به دونه گرفتن و یک دونه از این پرای گندمی رو بگیرید و یه دونه ازش در بیارید به این صورت. اینجا من یک گره میزنم. به همین صورت هر یک دونه گندمی که میبینید دونه بگیرید تا انتها. بعد من بشمارم ببینم چند تا هستش و بعد کم باشه باید دونه اضافه بکنیم. به همین صورت تا انتها سر تا سر رو باید دونه بگیریم دوستان. دونه هایی که من گرفتم 57 تا دونه شد. برای قسمت های جلو 14 تا دونه شد و این قسمت تکه جلو هم 14 تا دونه شد و بقیهش هم برای قسمت پشت کلا شده 57 تا دونه. بعد حالا ممکنه که برای شما یکی دو تا مثلا کم و زیاد شده باشه، هیچ اشکالی نداره دوستان، چون که ما باید دونه اضافه بکنیم. الان یک رج بعد از اینکه دونه گرفتید، یک رج دونه هام رو از رو میبافم، چون که میخوام کلاه هم ساده باشه دیگه، یک رج از زیر یک رج از رو باشه. تمام این قسمت رو، این رج رو از رو میبافم دونه هایی که گرفتم. بعد از اینکه اون رج رو بافتید دوستان، توی این قسمت بعد از هر 2 تا دونه‌ای که میبافیم باید دونه اضافه بکنیم، چون که اینقدر دونه کافی نیستش هنوز. خب اولین دونه رو من در میارم، دومین دونه رو میبافم، بعد اینجا باید دونه اضافه بکنیم. نگاه کنید، یک دونه اینطوری میبافم از این دونه و یک دونه هم از این سمتش میبافم. به این صورت یک دونه اضافه شد. پس دوباره 1 2 تا دونه میبافم، یک دونه به این صورت اضافه میکنم، 1 2 تا دونه میبافم، این دونه رو دونه اضافه میکنم، یک بار این رو میبافم، یک بارم از این قسمتش میبافم. به همین صورت این رج رو تا انتها ادامه میدم. 2 تا بافتم، اینجا دونه اضافه میکنم، 2 تا دونه میبافم، این قسمت دونه اضافه میکنم.
ببینید الان اینجا دونه اضافه کردم، 2 تا میبافم، این قسمت دونه اضافه میکنم. این قسمت رو تا انتها ادامه میدم. دونه ها رو من شمردم 75 تا دونه شده دوستان. حالا رج بعد یک رج ما این رو از رو میبافیم. دونه اول رو در میارم، کل دونه ها رو از رو میبافم. دوستان از این قسمت به بعد من یه تقسیم بندی انجام دادم، چون که هنوز این تعداد دونه هامون کافی نیسته، چون که این کلاه گشادی هستش. بعد باید ببافیم. ببینید من 15 دونه وسط رو، این 15 تا دونه رو این قسمت وسط قرار دادم که یک رج در میون این سمت و این سمتش دونه اضافه بکنیم. 30 تا دونه برای این قسمت در نظر گرفتم و 30 تا دونه برای این قسمت. بافتمونم ساده بافی هستش. الان من زیاد کردن دونه رو براتون توضیح میدم. یه چند تایی باید به این صورت دونه اضافه بکنیم. خب دونه اول رو در میاریم، اینا رو میبافیم تا به اولین علامت گذار برسیم، اونجا یک دونه اضافه میکنیم. ببینید به این قسمت که رسیدید یک دونه میتونید اضافه بکنید. از همین نخی که این وسط هست بگیرید، این میلتون رو این زیر ببرید برای اینکه این گشاد سوراخ نیفته، از این سمتش ببافید. ببینید به این صورت علامت گذار رو بزنید این سمت، بعد این دونه های وسط ثابت هستش، این رو ببافید. این قسمت هم دونه باید اضافه بکنیم. یک دونه از این نخ وسط رو بگیرید، میل رو از این سمت این بار بندازید و به این صورت از زیر ببافید و بعد بقیه دونه ها رو از زیر ببافید. رج پشت کار دونه ها رو از رو ببافید و بعد دوباره سمت نمای روی لباس به سمت خودتون بود، دوباره سمت چپ و راستش رو دونه اضافه بکنید. باید یه چند تایی به این صورت دونه اضافه بشه. خب قسمت هایی که گفتم و بافتم، دوباره این قسمت رو هم از زیر بافتم، رسیدم به علامت گذار. دوباره مثل همون رجی که براتون توضیح دادم، ببینید دونه رو بگیرید به این صورت و از این سمت از زیر ببافید. خب 2 تا قبلا اضافه کرده بودیم، الان این سومین دونه است که اضافه شده، یک دونه هم اون سمت اضافه میکنیم، میشه 4 تا. باید به این صورت یک رج در میون یه چند تای دونه اضافه کنید دوستان، که من اضافه کردن رو انجام میدم و بعد بهتون میگم که چند تا دونه اضافه کردیم. الان یک دونه هم بعد از این علامت گذارمون اضافه میکنیم. اینجا به این صورت از این
این سمت میبافیم. خب من اضافه کردن ها رو یک رج در میون انجام میدم. من اضافه کردن ها رو انجام دادم. ببینید 4 تا دونه این سمت اضافه کردم. اینجا یه سوراخ های ریزی تشکیل شده. از اینجاها میتونید بشمارید 1 2 3 4 تا 4 تا دونه هم این سمت اضافه شده دوستان. بعد وقتی که این قسمت دونه ها رو به این صورت اضافه کردید دیگه اضافه کردن نمیخواد. کلا 83 تا دونه روی میل داریم. این رو به همین صورت میبافیم. یه 22 سانتی که ببافیم کافی هستش. من این ساده بافی ها رو انجام میدم و بعد طریقه کور کردن رو بهتون میگم که چطوری باید تقسیم بندی کنید و اون قسمت دونه ها رو باید کور بکنید. من این قسمت رو دوستان گفته بودم 22 سانت، ولی همون 20 سانت هم که ببافید کافی هستش. ببینید الان 20 سانت شده، کافی هست. و بعد من دونه ها رو به 3 تقسیم کردم، ولی دونه ها طوری بودش که این قسمت یک دونه کم می آمد. اشکالی نداره. ببینید 27 تا دونه این قسمت، 28 تا این قسمت، 28 تا این قسمت قرار دادم و الان کم کردن رو براتون توضیح میدم. این 27 دونه وسط ثابت هستش. از این سمت و از این سمت باید دونه کم بشه. الان من یک رژ اینا رو از زیر میبافم تا برسم به این گیره آبی. خب الان ببینید رسیدیم به این دونه آخر، یعنی دونه 27می. الان این گیره رو من در میارم، این سنجاق رو احتیاجی نیست. خب به این دونه آخر که رسیدید یک دونه از این دونه رو با یک دونه از دونه هایی که تو این سمت هست با هم میگیرید، از زیر 2 تا یکی میکنید به این صورت و بعد برمیگردید. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. خب الان دوباره رسیدم به این دونه 27 دیگه. این گیرم در میارم. این دونه رو، دونه 27می رو با یکی از دونه هایی که این سمت هست از رو 2 تا یکی میکنم، برمیگردم. خب دیگه اینجا فاصله افتاده، به خاطر همین من دیگه از اون سنجاقا استفاده نمی کنم، چون علامت گذار احتیاج نیست، مشخص شده. این دونه های 27 دونه وسط کاملا جدا شده. خب دوباره می بافم تا برسم به یک دونه آخر. به این صورت که ببافیم دونه هایی که روی این میل هست و روی این میل کم میشه. الان رسیدم دوباره به این دونه. اگر دونه‌تون پیچ خورده هست به این صورت بازش کنید و دوباره یه 2 تا یکی این قسمت انجام بدید، برگردید و اون سمت هم همین کار رو باید انجام بدید. دونه اول رو در آوردم. این قسمت از رو هست، از رو می بافم تا به دونه آخر برسم. به دونه آخر که رسیدم این قسمت هم به این صورت 2 تا یکی میکنم. ببینید دوستان الان 2 مرتبه به این صورت دونه هام رو سمت چپ و راست انجام دادم، کور کردم و حالا توی این قسمت
بعد از اینکه 2 بار به این شکل دونه هاتون رو کم کردید، ببینید الان دوباره اینا رو من میبافم تا به دونه آخر برسم. گفتیم که این 27 دونه باید ثابت بمونه تا آخر. این دونه هایی که کم میشه از این دونه های این سمت و اون سمت هستش، یعنی اون 28 دونه ای که گذاشته بودیم روی میل. دونه آخر که رسیدید، ببینید بعد از اینکه 2 بار به اون شکل کور کردید سمت چپ و راست و بعد 1 بارم باید به این شکل کور بکنید. این دونه آخر 2 تا از این دونه ها رو بگیرید و با هم یکی بکنید. یعنی الان ببینید به این شکل در میاد. 1 بارم باید این سمت هم همین کاری که این سمت انجام دادید باید اون سمت هم انجام بدید. دونه اول رو در میارم، دونه ها رو میبافم تا برسم به دونه آخر. به دونه آخر که رسیدید، این قسمت هم دقیقا مثل همون قسمت این دفعه 2 تا میگیرید. دونه آخر رو با این 2 تا دونه میگیرید و به این صورت دونه کم میکنید. حالا برمیگردید، ببینید الان اینجا داره حالت برگشت پیدا کرده کلاهمون. خب دونه اول رو در میارید، دوباره میبافیم تا برسیم به دونه آخر. به دونه آخر که رسیدید، این بار ببینید اینو به این صورت جهتش رو درست میکنید و 1 دونه کور میکنید. به این صورت 1 دونه این سمت با 1 دونه های این سمت و برمیگردید. به همین صورت هست. 2 بار به این شکل کور میکنید، 1 بار 2 تا دونه از این سمت میگیرید. بعد این کارا رو انجام بدید تا دونه های سمت چپ و سمت راستتون تموم بشه. فقط همون 27 دونه وسط بمونه. خب به این صورت الان 1 دونه این 2 تا رو با هم میگیرید، به این صورت و برمیگردید. خب دونه اول رو در میاریم. الان ما 1 مرتبه 2 تا یکی کردیم سمت چپ و راست و این الان دومین بار هستش. بعد دوباره باید 3 تایی انجام بدیم. حالا دوباره 1 دونه از این دونه ها رو جهت این رو تغییرش میدم. 1 دونه با این دونه با هم کور میکنم. 1 دونه از این سمت دوباره کم شد.
برمیگردم میبافم تا برسم به دونه 27. خب به دونه 27 رسیدم، یک دونه هم این سمت کور میکنم. خب الان 2 مرتبه رو به این شکل کور کردم. این سری باید 2 تا دونه از دونه های اون میل بگیریم. دونه اول رو در میارم، میبافم تا برسم به دونه 27. خب توی این قسمت یک دونه از این دونه ها با 2 تا از این دونه ها رو با هم میگیرم و کور میکنم. جهت این رو تغییر میدم، اینجا 2 تا و بعد برمیگردم اون قسمت هم به همین صورت انجام میدم. دونه اول رو در میارم، دونه ها رو میبافم، به دونه آخر که رسیدم اینجا 2 تا از این دونه ها رو میگیرم، با یک دونه هم که دونه آخری بود 3 تا یکی میکنم. حالا دوباره به همین صورت اینجا میام، این 2 تا رو با هم یکی میکنم، بعد میگردم دوباره این 2 تا رو با هم یکی میکنم، یک بار دیگه این مدلی انجام میدم. بعد سری بعد 2 تا دونه از این سمت، یک دونه از این سمت، 2 تا دونه از یه دونه از این سمت، 2 تا از این سمت. این کارا رو باید به ترتیب انجام بدیم تا دونه هامون این سمت و این سمت تموم بشه. فقط 27 دونه وسط بمونه. من این بافتا رو انجام میدم دوستان. الان ببینید همونطوری که براتون توضیح دادم این قسمت ها رو کور کردم. الان فقط همین 27 دونه روی میل مونده. حالا باید ببینید کلاهمون به این شکل در اومده. حالا باید از این قسمت ها ببینید از این قسمت ها دونه بگیریم، بعد بیایم این قسمت رو ببافیم، بعد از این سمت هم دونه بگیریم. حالا شما میتونید از همین رنگ استفاده بکنید، دونه بگیرید. من گفتم حالا با این رنگ از این نخ یعنی استفاده بکنم برای لبه کلاه، ببینیم چه جوری در میادش. خب ببینید از همین ابتدای گندمی هایی که میبینیم اینجا از هر کدوم یک دونه میگیریم به این صورت. از هر گندمی یک دونه میگیرم در میارم. ببینید من از این قسمت هر چند دونه که بشه میگیرم تا برسم به این قسمت. خب از این قسمت دونه ها رو گرفتم، الان رسیدم به این 27 دونه. دوستان اینجا ببینید 27 دونه که رسیدید اینجا رو 2 تا یکی بکنید. اینو من جهتش رو درست کنم. اینجا رو 2 تا یکی بکنید که گشاد وای نسته کلاه. خب نخم باید بچینید.
کل دونه ها رو 2 تا یکی بکنید. به این صورت 2 تا یکی بکنید. بعد دوباره از این قسمت هم مثل همین قسمت دوباره باید دونه بگیریم. فقط این تعداد دونه هایی که گرفتید رو بشمارید که اون قسمت هم همونقدر بتونید دونه ها رو بگیرید. بعد مساوی باشه. خب کل دونه ها رو به این شکل گرفتم. الان من این قسمت رو همه دونه ها رو به شکل بافت رکن یعنی از زیر می بافم. ببینید به این صورت. این قسمت پشت کار الان به این شکل در اومده. دونه اول رو در میارم. فقط حواستون باشه اینا رو با دقت ببافید. اگر در بره گرفتنش سخت هستش. این کل دونه ها رو از زیر ببافید. رج بعدم به همین شکل من میبافم. بعد سانت میگیرم بهتون میگم که چند رج بافتم. دوستان با این نخ انقدر من بافتم. این رو ببینید اندازش رو از روی این رکنهای این قسمت اندازه بگیرید که چقدر باید ببافید. این رو روی هم بذارید. ببینید اندازه که شد کور بکنید چون که این قسمت رو باید بدوزیم. الان من کور کردنش رو بهتون میگم. به شکل ساده هست دیگه. باید 2 تا یکی بکنید. حالا من این قسمت رو کور کردم. بذارم این سمت. ببینید از همین قسمت این دونه رو فرض کنید همین تو اولین دونه هستش. ببینید با این دونه بغلیش بگیرید. من این شکلی کور میکنم که درست ببینید. به این صورت 2 تا یکی بکنید. دوباره این دونه رو بندازید. با این دونه 2 تا یکی بکنید تا انتها. خب اینو من تا انتها به همین شکل 2 تا یکی میکنم. نخ رو میچینم. بعد دوخت این سمت اینا رو بهتون میگم. نخی که برای این استفاده کردم دوستان اینه مارکش آناکوزوسو آیاز. حالا از مارک های دیگه هم میتونید استفاده بکنید. من الان قسمت رو کور میکنم. دوستان ببینید الان کلاه و من این قسمت رو کور کردم. به این شکل در اومده. این قسمتی که اینجا هست ببینید این گندمی ها شما باید این قسمت رو که به اندازه همین بافتید این رو به هم بدوزید. با همین نخی که گذاشتید یکمی گذاشتید برای دوخت استفاده بکنید. بعد به این شکل نگاه کنید از قسمت پشت کار این گندمی ها رو یکی یکی بگیرید. و به این صورت قسمت ابتدایی رو 2 بار بدوزید. 2 بار که در نره. به همین صورت یک دونه دقت کنید که اینو بافت رو بگیرید. تا انتها این رو به این شکل بدوزید. اون سمت رو هم همین شکل.
قسمت انتهایی رو هم به این صورت یه کوک بزنید. ببینید به این شکل در اومد. اون قسمت رو هم به همین صورت باید بدوزیم. بعد دیگه چون این نخ‌ها کرک داره خیلی مشخص نمیشه. این نخ رو بیارید از داخل همین بافتتون رد کنید و خودش مخفی میشه. یه چند بار این رو به این صورت انجام بدید. و بعد این رو بچینید است. این نخی هم که اینجا مونده این رو هم با سوزن از این قسمت رو رد بکنید و بدوزید دوستان. بافتمون ببین قسمت پشت کار به این شکل در اومد. خب الان من این قسمت رو هم به همین صورت میدوزم. میخوایم بافت آستین رو شروع بکنیم. من یک آستین رو بافتم دوختم که ببینید از روی این براتون توضیح میدم. ببینید پایین لباس دقیقا مثل دامن بافته شده. یه 9 سانتی بافتم و بعد اینجا اضافه کردن ها هست که براتون توضیح میدم. ببینید دوستان برای بافت آستین خب این کش بافت رو نباید در نظر بگیرید. ببینید اگه از روی دامن بخوام براتون توضیح بدم دیگه این کش بافت حذف میشه. ببینید از اینجا که 4 تا دونه از رو هست، 8 تا از زیر، 8 تا از رو، 8 تا از زیر، 8 تا از رو، 8 تا از زیر. ببینید 5 تا از اینا احتیاج داریم. الان رو آستین رو دقت کنید. ببینید ابتدا اینجاست، اینجا که دوخته شده. ببینید 4 تا اینجا از رو هست، با 4 تا از رویی که در انتها دوخته میشه 8 تا. بعد الان ببینید به بافت گندمی هامون رو 1 دونه، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا به صورت 8 تایی بافت زیر داریم. اینجا بافت گندمی داریم. 80 تا دونه که سر بندازید کافی هستش. من الان 80 تا دونه سر انداختم. بافتش رو با هم شروع میکنیم. خب گفتیم که باید با 4 تا از رو شروع بشه. خب دونه اول رو هم اینجا میبافم. 1 2 3. خب این 4 تا از رو که با 4 تا از رویی که در انتها هست با هم دیگه دوخته میشه 8 تا. 80 تا دونه باید سر بندازیم. خب الان 8 تایی ها رو شروع میکنیم. اینجا 8 تا از زیر میبافم. 3 4 5 6 7 8. خب الان 8 تا از رو. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب دوباره 8 تا از زیر. 1 2 3 4 5 6 7 8. به همین ترتیب 8 تا از زیر بافتم، 8 تا از رو، 8 تا از زیر، 8 تا از رو تا برسید به 4 تا دونه آخر که 4 تا دونه آخر از رو بافته میشه. دقیقا مثل دامن هستش. باید رج بعد دونه ها رو به همون شکلی که میبینید ببافید. دوستان یه 9 سانت باید ببافیم. 9 سانت من 23 تا رش شده. 23 رش که بافتم بعد دوباره پیله ها رو باید درست بکنیم که پیله ها هم درست کردنش دقیقا مثل همون دامن لباس هست، ولی بازم اینجا براتون توضیح میدم.
وقتی که 23 تا رج بافتید، بر من الان ببینید 9 سانت شده. کلا 9 سانت باید ببافید. 23 رج میشه. از این میل کمکی استفاده بکنید و دقیقا مثل دامن پیله ها رو درست بکنید. این 4 تا دونه ای که ببینید قسمت از رو هستش، داخل این میل کمکی بکنید. 3 4 و این رو باید زیر بندازید، این میل رو، چون که بافت گندمی ما باید همیشه به سمت رو باشه، به سمت خودمون باشه که پیله ها درست بشه. خب حالا یک دونه از این دونه های میل سمت خودمون رو با یک دونه از دونه هایی که سمت زیر هست بگیرید، به این صورت در بیارید و این دوتا رو آزاد بکنید و اینو یکم اینطوری دونه ها رو جا به جا بکنید که درست در بیاد. بعد دوباره یک دونه از این دونه ها رو ببینید با دونه میل زیری بگیرید، به این صورت. کلا دونه هایی که این 8 تا دونه ها و اون 4 تا دونه ها که به این شکل هستن بافت رو دارن حذف میشه دوستان، یعنی دونه های ما نصف میشه. در پایان باید 40 تا دونه داشته باشیم. اینم به این صورت بکنید، ببینید به این شکل در اومد. خب دوباره این 4 تا دونه رو بگیرید، 2 3 4. این 4 تا دونه ببینید گندمی هستش، این باید سمت خودتون باشه، پس میل رو به این صورت بذارید و بافت رو ادامه بدید. یک دونه از این دونه ها، یک دونه دونه زیر. این قسمت هم یکم اینطوری جا به جا بکنید و بعد سفتش بکنید. دیگه تکرار است دوستان. 1 2 3 4 تا اینا میره زیر. بافت گندمی سمت خودم هست. اینجا این دونه ها رو باید اینجا یکم بکشید که سفت باشه. به این صورت. این رو تا انتها من پیله ها رو درست میکنم. بعد از اینکه پیله ها رو درست کردیم دوستان، ببینید این رجیه که من پیله ها رو درست کردم، این رج. بعد از اون من 5 رج به شکل ساده بافی بافتم، یعنی با از پشت وقتی میشمارم با اون رجی که پیله ها رو درست کردیم، ببینید 1 2 3 4 5 6 رج هستش و اینجا باید اضافه کردن دونه ها رو انجام بدیم. برای اضافه کردن دونه ها، دونه اول رو در بیارید به این صورت و دونه دوم رو از زیر ببافید و یک بار هم از این سمت دونه بگیرید به این شکل. الان یک دونه اینجا اضافه شد و بعد بافتتون رو ادامه بدید تا برسید به 2 تا دونه آخر. به 2 تا دونه آخر که رسیدید دوباره این دونه رو از زیر ببافید و یک دونه هم از این سمتش ببافید به این صورت. یک دونه هم الان اینجا دونه اضافه شد و دونه آخر رو هم از زیر ببافید. خب الان توی این قسمت دونه اضافه کردیم. الان 5 رج به شکل ساده بافی باید ببافیم و دوباره دونه اضافه کنیم به این صورت. تا انتها باید 7 مرتبه دونه اضافه بکنیم دوستان، یعنی یک دونه سمت چپ، یک دونه سمت چپ، یک دونه سمت راست، یعنی 14 تا دونه اضافه میشه و دونه هامون که الان 40 تا هستش میرسه به 54 تا دونه. الان اولین مرتبه هستش که انجام دادیم و 5 رج میبافیم.
الان اون 5 رجی که گفتم بعد از اینکه دونه اضافه کردم 5 رج بافتم، دوباره باید دونه اضافه بکنیم. دونه اول رو در میاریم. ببینید من الان اینا تکرار هستش، حالا یک بار دیگه بهتون نشون میدم. دوباره دونه دوم رو ببینید این شکلی میبافم، یک دونه هم از این سمتش میبافم به این صورت و بعد بافتم از زیر هست انجام میدم تا برسم به 2 تا دونه آخر و اونجا هم باید دونه اضافه. خب به 2 تا دونه آخر که رسیدید همین کار رو تکرار میکنیم و یک دونه اضافه میکنیم. یک بار اینطوری، یک بار هم از این سمت دونه میگیرم، یک دونه هم اینجا اضافه شد. دوستان به همین صورت الان اینجا دونه اضافه کردیم، 5 رج ساده بافی میبافیم، دوباره دونه اضافه میکنیم. 7 مرتبه باید این دونه اضافه کردن رو ادامه پیدا بکنه تا دونه های ما برسه به 54 تا و بعد آخرین باری که دونه اضافه کردید سمت چپ و راست دوباره 5 رج میبافیم و بعد حلقه آستین رو براتون توضیح میدم. قسمت هایی که گفتم رو بافتم. الان 54 تا دونه روی میل هستش و 48 رج بافتم. از این قسمت پشت اگر بشماریم از همین ابتدایی که پیله ها رو درست کردیم بشماریم 48 رج میشه دوستان. الان سانت هم بهتون میگم چقدر شده. ببینید 28 سانتی متر هستش. الان باید برای حلقه آستین 5 تا دونه از این قسمت کور کنیم، 5 تا دونه از این قسمت. به همین صورت ساده 2 تا یکی میکنیم. 1 2 3 4 5. خب 5 تا این سمت رو کور کردم، بافتم رو میبافم و از سمت دیگه 5 تا هم از این قسمت کور میکنم. الان 5 تا هم باید از این قسمت از سمت پشت کار کور بکنید. اینو از رو کور میکنید. 1 2 3 4 5. پس 5 تا از اون سمت 5 تا از این سمت کور کردم. الان بافتم رو تا انتها از رو میبافم. از این به بعد دوستان باید یک دونه کور بکنیم سمت چپ، یک دونه سمت راست و یک رج در میون. الان ببینید نمای روی آستین به سمت خودم هست. الان یک دونه از اینجا کم میکنم، یه 2 تا یکی اینجا میکنم، یه 2 تا یکی هم اینجا میکنم. رج پشت کار رو همینطوری میبافم. دوباره رسیدم به رجی که باید از زیر ببافم، دوباره یک دونه سمت چپ یک دونه سمت راست کور میکنم. در انتها باید دونه هایی که روی میل میمونه 20 تا دونه باشه. ببینید الان اینجا یک دونه کم میکنم به این صورت، بافتم رو میبافم از زیر، به 2 تا دونه آخر که رسیدید ببینید این رو از این سمت کور بکنیم که درست در بیاد بافتمون. ببینید میل این رو یک کمی بکشید به این صورت، بعد میل رو ببینید از این سمت وارد کنید و 2 تا یکی کنید به این صورت که به این شکل در بیادش. بعد رج پشت کار خاصی انجام نمیدیم، از رو میبافیم. رج زیر که رسیدیم دوباره همین کاری که الان من انجام دادم، دونه کم کردم سمت چپ و راست رو انجام میدیم. این کارا رو انجام میدیم دوستان تا دونه هایی که روی میل میمونه بعد از اینکه کم کردید به این صورت 20 تا دونه باشه. بعد دوباره براتون توضیح میدم.
توی این قسمتی که بهتون گفتم 1/3 دونه ها رو یکی یکی کم کردم سمت چپ و راست و 20 دونه روی میل مونده. الان این قسمت برای اینکه این قسمت یه هلالی شکل پیدا بکنه 2 دونه از این سمت 2 دونه از این سمت باید کور بکنیم. یک، دو. این قسمت رو میبافم از زیر، بعد 2 دونه باید کور بکنیم سمت دیگه هم، اون رو از قسمت پشت کار باید کور بکنیم. دونه های تکی رو میشه کور کرد، ولی از 1 دونه بیشتر باشه باید از قسمت رج پشت کار دونه ها رو کور بکنیم. خب 2 هم الان از این قسمت کور میکنیم. 1، 2. میبافم این رج رو. الان 16 دونه روی میل هست. 2، 4، 6، 8، 10، 12، 14، 16. خب بعد از اینکه 2 کور کردید الان این قسمت 1 دونه کور میکنم. یک دونه هم از این سمت کور میکنم و دیگه کور کردنمون تموم میشه دوستان. به این صورت قسمت پشت کار رو میبافم و دیگه کل دونه ها رو رج بعد کور میکنم. دیگه بافت ما تمام شد دوستان. الان این قسمت رو همه دونه ها رو کور میکنم، 2 یکی میکنم. خب باید نخ رو بچینیم. ببینید الان به این شکل در اومده و اینم قسمت بالا. خب بعد از اینکه آستینتون رو کامل کردید دوستان، ببینید یه همچین چیزی بعد 4 دونه از اینا ببافید. 2 برای آستین هستش، 2 برای قسمت کمر. ببینید 8 دونه سر بندازید و 23 24 تا بافت رکن داشته باشید کافی هستش. الان سانت هم میگیرم براتون. 13 سانت ببافید کافی هستش. و بعد این رو برای آستین، قبل از اینکه آستین رو بدوزید، ببینید این 3 تایی که این وسط هست، این 3 تا، این رو بذارید این قسمت، بذارید این قسمت، اینم این قسمت. ببینید یکم اینو باز بکنید، این قسمت رو بدوزید با همین نخی که انتهای کار هست، این قسمت رو هم بدوزید. بعد 2 دکمه، یکی اینجا یکی هم اینجا باید بزنید که دوختش آسون هستش، ولی باید با دقت بدوزید که تمیز از آب در بیاد. ببینید این رو یکم اینطوری بکشید، بعد این رو بدوزید اینجا. الان من این رو میدوزم، آستین رو هم میدوزم، ولی قسمت بالای آستین رو طریقه
وصل کردنش رو براتون توضیح میدم. دوستان الان آستین رو من دوختم، اینی هم که براتون توضیح دادم دوختم، فقط باید یه دکمه اینجا بزنم بدوزم، یه دکمه هم این قسمت. بعد الان میخوام این قسمت رو آستین رو براتون توضیح بدم که چطور باید وصل بکنید. ببینید دوستان این آستین رو از این قسمت رد بکنید به این صورت، ببینید به این صورت. بعد قسمت وسط این رو پیدا بکنید، این قسمت بالای آستینه، قسمت وسطش میشه اینجا و این رو بیاید به این قسمت سرشونه که با قلاب درست کرده بودید یا با سوزن دوختید، این وسط این رو پیدا بکنید. بعد یه سنجاقی سوزنی چیزی بزنید این محکم بشه به این صورت و بعد قسمت پایین هم باید همین کار رو انجام بدید. ببینید این قسمتیه که آستین رو دوختیم. بعد اینم قسمت وسط این رو پیدا بکنید. اینجا این قسمتی بود که 5 تا دونه کور کرده بودیم، اینجا میشه تقریبا وسطش. بیایید به این قسمتی هم که دوختید یه سنجاق هم اینجا بزنید. به این صورت. و بعد ببینید حالا باید نخ وصل کنید یا اگه نخی مونده از همون استفاده کنید، در غیر این صورت یه نخ جدید وصل بکنید. بعد این قسمت ها باید دوخته بشه. حالا برای اینکه بدوزید باید از سمت نمای روی لباس این کار رو انجام بدید. من یه نخ وصل کردم. خب اینجا این قسمت وسط از اینجا نخم رو از زیر وارد میکنم، یک دونه بست میزنم به این صورت و بعد دوختم رو شروع میکنم. ببینید دوستان این گندمی هایی که اینجا هستش این رو باید بگیرید به این صورت، بعد محکمش کنید. بعد دوباره این قسمت هم به همین صورت یه گندمی رو اینطوری سوزن رو وارد کنید، دوباره از قسمت پایین دوباره این قسمت. باید یه خورده دقت کنید و حوصله به خرج بدید. اینم از اینجا به این صورت در میاد. ببینید من یکم براتون میدوزم. به این صورت که بدوزید ببینید بافتتون تمیز در میاد. یک دونه از بالا بگیرید، یک دونه از پایین. ببین مثلا الان این قسمت نگاه کنید به این صورت به این شکل بعد در بیاد. این رو من سر تا سر باید به همین صورت بدوزید دوستان.
دوستان من همه قسمت ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم دوختم. ببینید قسمت پشت کار به این شکل در اومده و قسمت نمای کار هم به این شکل در اومده دوستان. ببینید فقط باید این قسمت یکم اتو بخار بدید. من الان این یکی آستین رو اتو بخار دادم، ببینید به این شکل در اومده، ولی این قسمت هنوز اتو بخار ندادم، یکم جمع وایساده. اتو که بزنید یه اتو بخار بزنید اینطوری بردارید، خیلی نمیخواد مثل پارچه ها، اگه اتو بکنید کامواتون خراب میشه دوستان. به این شکل در اومده. الان من این دکمه ها رو میدوزم. گفتم بهتون که 4 تا از این بندا باید درست بکنید برای آستین و برای این قسمت هم برای کمر، اونم براتون توضیح میدم. ببینید باید این قسمت بدوزید 1 2 3، این ستایی که این قسمت هستش، یعنی 2 تای اول رو رها بکنید، توی سومی، چهارمی و پنجمی به این شکل. حالا براتون توضیح میدم که چطور بدوزید. این رو ببینید از همین نخهایی که مونده این رو داخل سوزن بذارید، 1 2 تای اول رو در نظر نگیرید، از سومی ببینید به همین صورت حالا اینجا روی میز هست، یکم برای من سخته اینجا دوختن. ببینید مثلا این گندمی که کنارش هست این رو در نظر بگیرید که صاف باشه و بعد از همینجا به این صورت کوک بزنید. ببینید به همین صورت کوک بزنید. این قسمت رو هم من الان این قسمت پیله ها رو هم یه اتو بخار زدم، ببینید باز شده. این رو هم بذارید اینجا و از همینجا یه چند تا کوک بزنید، وصل کنید و دکمه ها رو بدوزید. من دکمه ها رو دوختم. این قسمت هم بند هایی که براتون توضیح داده بودم 4 تا بافتم و دکمه ها رو هم دوختم. الان اندازه ها رو براتون میگیرم. ببینید از قسمت سرشونه دوستان، از این قسمت تا ابتدای کار تقریبا 51 سانتی متر شده، 51 سانتی متر هستش. بعد قسمت آستین از زیر بغل تا ابتدای کار 28 سانت هستش. از این قسمت آستین تا ابتدای کار 40 سانت هستش. دیگه چیز دیگه ای نمیمونه دوستان. امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و با لایک و کامنت کانال من رو همراهی کنید. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.